ما برای اینکه در دنیای ارز دیجیتال بتونیم کسب درآمد دلاری داشته باشیم لازمش اینه که انواع ارز دیجیتال رو بشناسیم. برای اینکه اطلاعاتی در مورد انواع ارز دیجیتال کسب بکنید تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. درود دوستان، من یاشار هستم و شما کانال RTM یاش تریدر رو دارید میبینید، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال. ما تو ویدیوهای قبلی در مورد مفهوم ارز دیجیتال، سازوکار بلاکچین و خاصیت تورمی BTC یا همون داستان هاوینگ رو صحبتش رو کردیم و توضیحات مفید رو در واقع ارائه دادیم که لینکش رو هم توی دیسکریپشن و همین بالا قرار میدم که حتما اون ویدیوها رو ببینید برای اینکه یه اطلاعی اولیه‌ای در مورد مفهوم ارز دیجیتال و اینکه سازوکار بلاکچین به چه صورت هستش و چرا بهش میگم غیر متمرکز اطلاعات خیلی خوبی رو کسب بکنید. اما تو این ویدیو میخوایم در مورد انواع ارزهای دیجیتال صحبت بکنیم. خب همتون میدونید پادشاه کریپتوکارنسی بیت کوین هستش. ما توی یک دسته‌بندی کلی میتونیم ارزهای دیجیتال رو به کوین و توکن تقسیم میکنیم که تفاوت اصلی که این دو تا رو از هم دیگه متمایز میکنه اینه که خب کوین ها بلاکچین اختصاصی خودشون رو دارن، اما توکن ها بر بستر بلاکچین کوین ها در واقع دارن عمل میکنن. کلا یک دسته‌بندی که تو کوین ها وجود داره اینه که خب هر ارزی رو غیر بیت کوین رو بهش میگن آلت کوین، یعنی هر ارزی که بیت کوین نباشه که پادشاه کریپتوکارنسی بیت کوین هست، همه ارزها رو غیر بیت کوین میگن آلت کوین و پادشاه آلت کوین ها هم اتریومه. توی کوین ها یه سری از کوین ها با یه تغییرات کوچکی توی کدگذاری بلاکچین بیت کوین، مثلا تغییر در تعداد سکات، در الگوریتم استخراج خب به وجود اومدن، ولی خیلی هاشون هم بدون استفاده از کدگذاری و بلاکچین بیت کوین ساخته شدن، مثل اتریوم که آقای ویتالیک اون رو پایه‌گذاری کرده و بدون استفاده از بلاکچین بیت کوین در واقع بلاکچین اتریوم رو ساخته و کاربرد بیشتری از بیت کوین رو در واقع ارائه داده که یکی از اون کاربرداش در واقع همون قراردادهای هوشمندی هست که روی شبکه اتریوم در واقع قرار گرفته. اگه تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده لایک و سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو هم بذارید روی آل که همه ویدیوهای آموزشی بهتون اطلاع رسانی. اما توکن ها بلاکچین خودشون رو ندارن و بر پایه بستر بلاکچین کوین ها در واقع به وجود میان و بر اساس بلاکچین اونا هم دقت هم بکنید تمام توکن هایی که بر پایه اون ارز، مثلا اتریوم، بر پایه بلاکچین اتریوم قرار گرفته، آدرس ولتش با خود اون اتریوم یکیه. بر فرض مثال شما اگه داخل کیف پولتون آدرس شیبا رو ببینید، آدرس مثلا توکن شیبا که بر پایه اتریوم هستش ببینید، آدرسش با آدرس اتریوم اون کیف پولتون یکی خواهد بود، چرا که خب بر پایه اتریوم هستش. اولین تقسیم بندی که برای توکن ها میشه در نظر گرفت، توکن ها رو میشه به دو دسته تقسیم کرد: سکیوریتی توکن و یوتیلیتی توکن. یوتیلیتی توکن ها همون توکن های کاربردی هستن که میتونن کاربرد خاصی برای کاربرد خاصی به وجود اومدن، اما سکیوریتی توکن ها که نسبت به یوتیلیتی توکن ها امنیت خیلی بیشتری دارن، توکن هایی هستن که با سازوکار اوراق بهادار در واقع به وجود اومدن. اما اینکه چطور توکن ها تقسیم بندی میشن به این دو دسته به این صورت خواهد بود. تستی وجود داره که اگر توکنی بتونه اون تست رو پشت سر بذاره به عنوان توکن اوراق بهادار شناخته میشه که از این تست به عنوان تست هاوی در واقع یاد میکنه. اما تست در سال 1946 بر سر یک نزاع تاریخی بین سازمان بورس و اوراق بهادار آمریکا SEC و شرکت هاوی باعث شد که بنیان تست هاوی رو در واقع وجود بیارن
و به این منظور استفاده میکنن، هرچند که تست های دیگه هم برای این دسته‌بندی وجود. در واقع توکن های کاربردی، شما با خرید توکن های کاربردی از یک سری محصولات و خدمات و کاربردها بهره مند میشین، اما ویژگی خاصی که توکن های اوراق بهادار رو از نظر امنیتی بالا برده اینه که این توکن ها ارزش ذاتیشون رو از یک دارایی خارجی که قابل معامله هست، مثلا طلا یا دلار، در واقع دریافت میکنن و این هم باعث شده که امنیت خیلی بیشتری نسبت به توکن های کاربردی داشته باشن و همچنین چون جزء اوراق بهادار هستن از همه قوانین سازمان اوراق بهادار تبعیت. اما میخوام در مورد 8 ویژگی منحصر به فرد توکن های اوراق بهادار که باعث شده که مورد توجه قرار بگیره اخیراً و از سال 2018 به بعد خیلی سر زبون هستش رو میخوایم در موردش صحبت بکنیم. اولین ویژگی که داره بازگرداندن اعتباره. یعنی چی؟ ببینید توی بازار ICO ها، با توجه به اینکه ما توی ویدیویی البته در مورد ICO ها صحبت خواهیم کرد، ICO در واقع همون ارز اولیه توکن ها هستش، چون قوانین خاصی برای اینها وضع نشده خیلی نمیشه پیشا پیش فهمید که آیا این ICO، این ارز اولیه دارای ارزش هست نیست، آیا میشه خرید یا نخرید. اما خب توکن های اوراق بهادار با توجه به اینکه بر اساس قوانین بازار بورس اوراق بهادار هستن کاملا قابل اطمینان و اینکه قابل بازگشت سرمایه خواهد. دومین خاصیت کاهش هزینه‌های در واقع اون معاملات سنتیه. با توجه به اینکه توی توکن های اوراق بهادار اون واسطه ها حذف میشن، هزینه های معاملات سنتی رو دیگه نخواهیم داشت و تو این توکن ها این قضیه کامل هست. خاصیت بعدیش، ویژگی بعدیش، خب در دسترس بودن، جهانی بودنشه دیگه. خب شما با یه خط اینترنت از هر نقطه از دنیا میتونید به همه این توکن ها برای خرید فروش سهام دسترسی. ویژگی بعدی، شما برای هر معامله معمولا نیاز به وکیل دارید. معمولا وقتی تو این معاملات خیلی بزرگ نیاز به وکیل دارید، اما تو این